حبیب خدا بین صحابه ها چی گفت؟ گفت ای صحابه ها، گفت شما یک رفیق دارید، شما یک رفیق دارید. وقتی که این رفیق لباس میپوشانید، وقتی این رفیق عزت میکنید، وقتی این رفیق احترام میکنید، وقتی با او خیلی رفیقی نزدیک میشوید، یقین دانید که وای شما را شرمنده میکند. لیکن وقتی که این رفیق شما لباس نمیپوشانید، احترامش نمیکنید، عزتش نمیکنید، وای شما را چکار میکند؟ وای شما را وارد جنت میکند. صحابه ها حیرت ماندن، گفتن این گونه رفیقی درست نیست ای پیغمبری خدا. چگونه با کسی رفیقی کنیم و باز وای عزت نکنیم، لباس نپوشانیم، وای سیر نکنیم؟ حبیب خدا گو آگاه باشید که آن رفیق نفس است، نفس است. اگر خارش داری عزت میابی، اگر عزتش دادی خار میشوی. نفس بد را، صاحب 4 کتاب، نفس بد را هر کی سیرش میکند در گناه کردن دلیرش میکند. این دلیل میکنیم ما و شما. حضرت عمر خیام در دیگر مصرع‌های شعریش میگوید گر از پی شهوت و هوا خواهی رفت. ای مسلمان ها بیدار شوید، میگوید وقتی شما از پی شهوت میروین، از پی هوا میروین، از پی خواهشات نفسانی تان میروین، گر از پی شهوت و هوا خواهی رفت، از من خبرت که بینوا خواهی رفت. من خبرت میتونم که تو بینوا رفتی. وقتی تو تابع نفس و تابع هوا و خواهشاتی شدی، تو یقین دان که بینوا رفتی. از من خبرت که بینوا خواهی رفت. بینگر چی کسی و از کجا آمده ای، میدان که چی میکنی کجا خواهی رفت. حضرت گفتن یک نظر کن، گفتن تو کی هستی خودت؟ تو کی بودی؟ از کجا آمدی؟ چی کار کرده ایستاده ای و کجا میروی؟ این فراموش نکن. الله هم در تفسیر این مفسران در تفسیر این آیت کریمه گفتن لعلکم تتقون، شاید که نفس شما با سبب این ماه مبارک پرهیزکار شود. شاید که شما اگر بندگان صادق و بندگان به ایمان باشید، این یک ماهی که بالای این نفسات خجینی، ببین خجینی تو امروز معلوم است در پیش و طعام ایستادگی است، نمیخوری. و نفس است، نفس برای تو دلالت میکند که بخور، تو نمیخوری. حلقت قاق میشود، خشک میشود در پیش و تمام این شاکی هاست، تو نمی نوشی. برای تو بالای نفست خجینی. زنی جوان گرفتی، شاید یک روز از حیاتت، شاید نیم روز ناگذشته که ماه رمضان در آمد، تو خواهش داری که با آن زن همخوابه شوی، لیکن ماه رمضان سبب شد نفس تو پرهیزکار شد، تو بالای نفست خوجین شدی و با این دختر زیبا، با این عائله حلال خودت نزدیک شدن میتونی. بین تو در یک ماه بالای نفست خوجینی. الله میگوید مقصد از این ماه مبارکم یک گوشش انا همین است که شما ای بندگان خدا پیرو نفس نشوید، بالای نفس هاتان خوجین باشید. زیرا که شما اگر دوستان خدا را نظر کنید، شیخ برسیسا را بار قصه کردیم، 400 سال حضرت عبادت کردند، چند هزار مرید و شاگرد داشتند، آخر پیرو نفس شدند، با یک زن زنا کردن، از دنیا به ایمان رفتن. که روز قیامت در روایت ها میگه تمام زناکارها در زیر بیرق شیخ برسیسا محشور میشوند. یا اگر گویم ثعلبه که قصه قرآنی است، من شاید که در باب زکات این قصهش مفصل برای شما بیان کنم. یک شخص فقیر بود، بیچاره بود و دعای رسول اکرم دولت یافت، لیکن وقتی که آیت زکات نازل شد که زکات ده، گفت این مال میراثی است، گفت این گو از این زکات نمیدهند. گفت وقتی که آیت آمد برای وعید بالای ثعلبه، دیگر هر چنده که زکات هم که داد صحابه ها و پیغمبر خدا قبول نکرد. برای خاطر نفس، برای خاطر مال دنیا
دیگر نه جمعه میخوان، نه نماز 5 وقتش میخوان، نه زکات مال داد. این دوستان خدا در کدام عذابها از پشت نفس گرفتار شدند. شاید که پروردگار میگوید نفسهای شما پرهیزکار شود، شاید که شما بالای نفسهاتان ای بنده های خدا خوجه‌ای شوید.